یکی بود یکی نبود. اون بر کوههای تاریک، جایی که خورشید نمیتابید، توی شکاف سنگی سردی یه قلعه بود. یه قلعه خیلی بزرگ. تو را گوید که راه حق فقط دشنام و فریادم، نمیدانی که این کوره سرای ظلم و بیدادم. ز استیصال و درد تو سلاحی سخت می سازد به رسم و ریشه ایران، چنین با خشم می تازد. وطن آباد و آزاد است، در هم قصگی کردن، صدای هم شنیدن را برای زندگی کردن. از بالای 33 پل با چشمای خودشون سایه یه زن خیلی قشنگ رو دیدن که موهای بلندش موجای زاینده رود بوده. شاعرها میگفتن این آناهیتاست. تعبیرش اینه که زاینده رود دیگه هیچ وقت خشک نمیشه. قایقم را تو راه میبری در کارون و زاینده رود، موهای آبی و تابدار تو، موج هزار دریا و رود. آناهیتا آناهیتا آناهیتا، کودکان ایران همه تن میزنن به پاکی رود. ایران بخوان به نام آن، ما را ببین زلال و نام. پیرهنای پر از گل، حریر و ترمه و تور، خاطره های تاریک زیر عالم نور. عروسکای چوبی، عکس و پولک با کتاب مونده زیر آوارا. باید گذشته هاشو باور به فرداهاشو به یاد اون بیاری. ایران پرگوهر رو توی گلوش بذاری. دالی موشه قرمز میپوشه، نینی تو گهواره، کی پشت دیواره. جن و پری فقط تو خوابت میاد، بابا و ماما همیشه اینجا. با همین پیرهن ژورژت سفید و با نیم تاج همیشگیش که قصهش تو صندوق منه، تا نیم تاج رو بذاره رو سرش و بشه خودش، بشه خود قمر، بشه خود قمر، بتابه به این همه تاریکی. بله، به این میگن تاج. تاجی تاجه که به تاریکی بتونه بتابه. خانوم خورشید شستی از پوست شب، ابرای تردی، دشت سرخ فلق، گلبهار شفق، گوشه دامن پرستارت، رنگی سوی نور شرارت.
روی شونت ردای امیده، به شب این قفس داره نور میده. یال اسب سفیدت بلنده، شاله آد ریشه شب رو کنده، پیرهن دشت شادی نویده، مثل ابریشم بادونو تاب میده. مهر ماه مهر خورشید، تا بمان سبز و جاوید، تو با ما از این شب گذر کن. میهن و پرز آواز مرغ سحر کن، لاله سر کن. زبان مقدس اساطیری، هیچ چیز در جهان مقدس نیست. من به زمان دست میکشم، گذشته را به امروز میکشم تا اسطوره زبان رنج انسان نو شود. حق کلمه است، حقیقت کلمه است و کلمه ایستادگی در برابر فراموشی است. ای مرد موسفید قلم به دست، در صندوقچه چه داری؟ دروغ‌های تاریخی دارم. دو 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 دو. یه مردی با کجاوش توی راه، رداش از جنس ابریشم سیاهه، نه به رنگ نقره و مهتاب و آبه، توی چشماش چراغ آفتابه. میدونه بچه هامون ناامیدن، میدونه اینجا روح ما اسیره. همون جایی که ایران غرق درده، همون جا که طلسم غم میگرده، میاد با هر قدم گندم میپاشه، نمیخواد سفره هامون خالی باشه. عینکایی دارم برای اونا که نمیخوان معلوم بشه دوربینن یا نزدیک بین. عینکای همه مثل هم بین. خانم شما عینک میخواید؟ من سوال نمی کنم از شما چون به من مربوط نیست، ولی من عینک فروش دوره گردم. شما عینک میخواین؟ من از شما نمیپرسم چون به من مربوط نیست که شما دوربینین یا نزدیک بین، همه رنگ بینین یا اصلا نبینین. آتیشمون شد اگه که کم سو، راهی باریک باریک تر از ما، دست و حلقه کن به دور تنش، قوی تر از کو قوی تر از کو. بهرام دلدار بهرام دلدار، از ایران ما چشم بر ندار. مای سرزمین هم صدا هم گام، هزار تا میشی هزار تا بهرام. آیین و رسم ما نیست، صدای همو کشتن. رهایی فردا نیست، آیین این سرزمین. نه گرگه نه میشه شنیدن و گفتن آزادی اندیشه.
سنگ ها دوره، خورشید ما دوتا غرق دوتا نوره. من واسه حرف تو تا آخرش میرم، من حق گفتن رو از تو نمیگیرم. تو چه میآوری برای این خاک، برای این خاک منجبت که بشکافد؟ من دانایی میآورم. بی ستون تاق ناهی درگ بم تخت جمشید، سرزمین امن خورشید. ایران ما رو کی دزدید؟ باغ نارنجستان کو، عقیق خوزستان کو، شور شیرین خراسان، نغمه دشتستان کو، رقص بلوچستان کو. فردا میپرسیم از شما کو خاک ما، مادر ما، صبح روشن شالی زارای گیلان، درنای آذربایجان، اسب دشت ترکمن، لاله های کردستان، زاینده رود اصفهان کو، کاشی آبی کاشان کو، بادی که پیچید توی یزد، بندر هرمزگان کو، دلیر تنگستان کو. سال فقط سهم شماست، بعدش ایران